سلام، من علی پیشگرم و به دومین قسمت از آموزش پایتون خوش اومدید. اول از همه ازتون میخوام که این ویدیو رو لایک کنید و چنل من رو سابسکرایب داشته باشید تا از ویدیوهای جدیدی که میذارم با خبر بشین. توی این قسمت قراره ما پایتون رو روی سیستم عامل ویندوز نصب کنیم و مشکلاتی که موقع نصب و بعد از نصب به اون برمیخوریم و بررسی و حلشون کنیم. اولین کاری که لازمه برای نصب پایتون انجام بدیم اینه که بریم اونو دانلود کنیم. خب وارد مرورگرم میشم، داخلش پایتون رو توی گوگل سرچ میکنم. وقتی که پایتون رو سرچ کنیم یه اولین سایتی که میاد python.org. وارد این سایت میشیم که سایت اصلی پایتونه، یا هم مستقیم میتونیم اینو بنویسیم python.org و وارد سایتش بشیم. توی این سایت دنبال دانلود میگردیم. اینجا برای ما گزینه دانلود وجود داره. میتونیم مستقیم از وقتی روی دانلود وایسیم اینجا به اون پیشنهاد میده طبق سیستم عاملی که داریم. الان سیستم عامل من ویندوز رو پیشنهاد میده، میگه میتونی از اینجا مستقیم دانلود کنی. من میخوام وارد صفحش بشم. وارد صفحش هم که بشم اینجا باز به من داره پیشنهاد میده که میتونی مطابق سیستم عاملت اینجا اینو دانلود کنی آخرین ورژن رو، یا اینکه بیای پایینتر هر ورژنی که دوست داری رو دانلود کنی، ورژن‌های قدیمی‌تر یا مثلا مدل‌های دیگه میخوای برای یه سیستم عامل دیگه دانلودش کنی. وارد مثلا من آخریش میشم، میام پایین اینجا فایل‌ها هست، فایلایی که برای مدل‌های مختلف ویندوز و حالا مک او اس یا لینوکس وجود داره، میتونیم دانلود کنید و استفاده کنیم. خب من نمیخوام اینجا دانلود کنم، میام تو همین صفحه دانلود روی این میزنم و منتظر میشم برام دانلود کنم. من میگه کجا دانلود کنم، میگم برو توی فایل دانلودش کن، میگه وجود داره. خب پس من نمیخواد دانلود کنم، فایل دانلود شده رو دارم از قبل. خب بعد اینکه دانلودش تموم بشه میریم جایی که دانلود کرده و ریختیم. کجا ریختیمش؟ ما ریختیم توی دانلود ها، اینجا پایتون 3 و 11 و 5. حالا اول برید تست کنیم روی سیستممون پایتون از قبل نصب بوده یا نه. توی سرچ هم می نویسم CMD که بالا اومد، توی CMD یه دستوری به اسم پایتون می نویسم پایتون رو اینتر میکنم. خب اگه پایتون رو داشتم مثلا برام دستور می نوشت. وقتی اومد وارد استور شد گفت دانلودش کن، یعنی من پایتون رو از قبل نصب ندارم و باید نصبش کنم. یا یه دستور دیگه هم میتونم اینجوری هم بنویسم، میتونم مثلا پیپ هم نمیشناسه، دستور به اسم پیپ هم نداریم، پس نشون میده پایتون روی این سیستم نصب نیست. برای همین بریم نصبش کنیم. خب این فایلی که دانلود کردیم رو باز میکنیم. خب صفحه‌ای که اول از همه برای نصبش میاد اینه، یه اینستال ناو داره، یه دونه هم کاستومایز که ما البته میخوام از اینستال ناو نصب کنیم، ولی خب ببینیم کاستومایز چیه. داخل کاستومایز که بزنیم اینجا میگه چه چیزایی رو داخلش نصب کنم، چه چیزایی هم نصب نکنم. تیکه همشو میزنیم، میریم سراغ بخش بعدی که حالا هر کدومش چیه خیلی مهم نیست. این مثلا پکیج منیجرشه و چیزای دیگه، پایتون لانچرشه و اینا. میریم صفحه بعد. اینجا میگه خب میخوای برای همه یوزرها نصب کنی، برای این یوزر نصب کنی، چه چیزایی رو میخوای. من پیشنهاد میکنم حتما اینو بزنید add python to environment و بعد next رو بزنید. اینجا میتونید فایل جایی که قراره فایل نصب بشه رو براش مشخص کنید که من این آدرس رو ازش کپی میکنم، برمیگردم گفتم نمیخوام از اینجا اینو اینستال کنید، حالا فایلش رو میخواید جاشو عوض کنید و بزنید و نصب. من نمیخوام اینجا نصب کنم، بک میزنم، میام اینجا میخوام از اینستال ناو بزنم. فقط قبل از این که حتما از اینجا بخوام مستقیم خودش نصب کنم، همون فایلی که جایی که پیشنهاد میده نصب کنه، این تیکه رو بزنم add python exe to path. این باید باشه. حالا دلیل بودنش هم جلوتر میگم و اگه این تیکه رو نزدید چی کار میشه کرد و چجوری میشه بعدها جلوتر اینو برگردون به جای اینکه پاکش کنیم دوباره نصب کنیم من میگم. من اینستال ناو رو میزنم، ازم یه دسترسی میخواد، تایید میکنم و شروع میکنه نصب کردن برام. یه مدت کوتاهی هم طول میکشه تا نصبش تموم بشه. کلا حجم فایلی هم که دانلود کرد 25 مگ بود، اگه اینجا دقت کنید نوشته 25 مگ. پس نشون میده پایتون یه چیز کم حجمیه. منتظر مونیم تا نصبش تموم بشه. خب
بعد اینکه نصبش تموم شد یه چنین صفحه‌ای رو برامون میاره که نصبمون کامل انجام شد و درست بود. ما دیگه با اینجا کاری نداریم و اینو میبندم. حالا دوباره برمیگردیم ببینیم نصبش کرده یا نه. چجوری چک کنیم؟ می‌نویسیم cmd و اینتر میکنم. خب حالا اینجا بنویسم پایتون، اینتر کنم، چی شد؟ برامون گفت که پایتون ورژن 3 و 11 و 5 رو داری. حالا میتونید دستور پایتون بنویسیم، مثلا پرینت رو بنویسیم و حالا بعدا تو جلسات بعدی یاد میدم که چه دستورایی چی کار میکنه. برامون چاپش کرد همین. و حالا میتونیم اون یکی دستور رو هم تست کنیم ببینیم اونم کار میکنه یا نه. دستور بعدی چی بود گفتم بهتون؟ میرسیم پیپ و اینتر میکنیم که برامون توضیحات راجع به اینکه پیپ چیه و چه امکاناتی داره چه دستوراتی داره برامون میاره. پس نشون میده پایتون نصب شده. حالا یه راه دیگه ای هم که برای اینکه بفهمیم نصب شده یا نه وجود داره که اینجا فقط سرچ کنیم پایتون. اگه پایتون رو سرچ کنیم توی سیستممون نصب باشه این پایتون آیدیلی رو برامون میاره، پایتون 3 و 8 رو میاره و همچنین پایتون 3 و 11 رو میاره و همچنین پایتون 3 و 11 حالا 64 بیتی یا 32 بیتی. همین صفحه برامون میاد، مستقیم اجرا شدهش میاد. یعنی من اگه اینجا بنویسم پایتون اگه چیزی برام نیاره یعنی نصب نشده، وقتی آورده یعنی نصب شده. و اینجا اگه بزنم برام ورژنش و اینا رو میاره، میتونم دستوراتش رو بنویسم. اون آدرس نصبی که کپی کردیم حالا بریم اونجا ببینیم مثلا چه فایلی داخلشه. من اون آدرسی که کپی کردم اونجا پیست میکنم و اینتر میکنم، میاد توی یه چنین پوشه قرار میگیره. داخلش چیه؟ این فایل python.exe که من اجراش میکردم، من اینجا سرچ میکردم پایتون، اون وجود داره که اینو بهمون نشون میده و داخلش یه پوشه اسکریپت داره که اون پی پی که اونجا گفتم داخلش هست. اون دستور پی پی که گفتم اینجا داخل این فایل اسکریپتش. خب حالا این آدرسی که اینجا داره ما وقتی اونجا تیک ادپس رو که زدیم اون میاد میگه این آدرسه یه آدرس معتبره. یعنی چی معتبره؟ یعنی وقتی من اینجا توی cmd میام مینویسم پایتون این دستور رو برای من بشناسه، یه دستور معتبره، یه آدرس معتبره. برای همین با اون تیک ادپس که زدم این آدرس معتبر رو بهش میفهمونم که اگه من اینجا نوشتم پایتون تشخیصش بده چه این چیزی وجود داره و چه این چیزی رو ما داریم. خب حالا اگه ننویسم این ادپس رو برامون تشخیصش نمیده. اینجا اگه من هرچی بنویسم پایتون نمیشناستش. حالا اگه یه وقتی شما یادتون رفت اون تیک ادپس رو بزنید یا از قبل نصب کرده بودید و نمیدونستید که باید اون تیک ادپس رو بزنید، چجوری میشه بهش اضافه کردیم پس رو؟ میایم اینجا توی این کاری نداریم، میایم اینجا داخل سرچمون مینویسیم edit environment variable for your account. اینجا برامون پیشنهادم آورد، روی این کلیک میکنیم یه چنین صفحه‌ای برامون میاد user variable for ASUS، حالا اسم این سیستمی که هست. بعد داخل پسش میشم، پس رو کلیک میکنم، اینجا ببینم که یه سری پس‌ها برام وجود داره. این دو تا پس اولیه رو اگه دقت کنید مسیرهای پایتونه، همون پایتونی که من تیکش رو زدم خودش برام اضافه کرد. حالا اگه یه وقت این دوتا رو ما نداشتیم و اون تیک ادپس رو نزده بودیم چیکار کنیم؟ بیایم اینجا نیو رو بزنیم، این آدرسی که اینجا بود و آدرسی که فایلمون رو نصب کردیم داخلش کپی میکنم از اینجا، میام داخل اینجا توی نیو که کلیک کنم آدرس رو پیست میکنم. این یکی گفتم باید آدرس خود فایل پایتون رو بهش بدیم، یکی دیگه هم این پوشه اسکریپت. جفت این دوتا رو باید بهش اضافه کنیم پساشو، یه نیو و ادپس. حالا بعد اوکی میکنم و تایید میشه و میره. از اونجایی که من قبلا اضافه کرده بودم پس نیازی به اینا ندارم، اینا رو دیلیت میکنم و اوکی میکنم و تموم. اگه شما اگر یادتون رفته بود که این پس رو اضافه کنید از این طریق میتونید وارد بشید و پس رو اضافه کنید و مشکلتون حل میشه. اگه مشکلتون برطرف نشده بود با یه بار خاموش روشن کردن سیستمتون احتمالا مشکلی که دارید برطرف میشه. توی ویدیوهای بعدی قرار یاد بگیریم تو چه محیطی کدامون رو بنویسیم و چه چیزایی رو لازم داریم که برای اون محیط نصب کنیم. خوشحال میشم اگه دوست داشتید این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و چنلمو سابسکرایب داشته باشید. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم روز فوق العاده ای داشته باشید و توی ویدیوی بعدی میبینمتون.